چیکار کنم؟ چقدر از پول نقد کنم؟ اگه رقم بزرگ بکشم ممکنه بهم شک کنن. فعلا 200,000 تا میکشم. دفعه بعد رقم بزرگتر میکشم. آفرین هنا، با چه زرنگی 2 تا چک ازش گرفتی. اما حالا با وجود الینا یه خورده سخت میشه. بله خانم جان. هان آره، به راننده بگو ماشین رو روشن کنه، من باید برم یه جایی. اما ماشین شما که توی تعمیرگاه است. ای بابا، یادم رفته بود. مانشی پس واسه چیه؟ بهش بگو ماشین رو بیاره بیرون، من بیرون منتظرشم. باشه؟ زود باش. باشه خانم جان. شما مشورتم نکردین و آشتی کردین؟ فقط یه سوء تفاهم کوچیک بود، رفع شد و راستش این همه سختگیری هم فایده ای نداره. پس به همین راحتی همه کارایی که الینا کرده رو فراموش کردین؟ زن داداش ببینین، من برای شما احترام زیادی قائلم، اما لطفاً تو رابطه من و الینا دخالت نکنین لطفاً. ببینین اینجوری فقط یه سوء تفاهم پیش میاد. الینا این نظر رو داره که نفر سومی تو رابطمون دخالت نکنه و به نظر من کاملاً هم حق داره. منظورتون چیه؟ من سوء تفاهم به وجود میارم؟ به هیچ وجه، من منظورم این نبود. فقط میخوام اینو بگم که مسائل مربوط به من و الینا رو میخوام خودم حل کنم و پیش ببرم. به سلامتی. ما از خوشحالی شما خوشحالیم. خیلی لطف دارین شما. کمکی نیاز داشتین حتما بگین. حتما بهتون میگم. اگه به جز شما کیو دارم که کمکم کنه؟ تاریخ تعیین شده؟ الان که نه، ولی به همین زودی ها. معذرت میخوام ازتون اینقدر سوال میپرسم. راستش شهزاد که به من چیزی نمیگه، برای همینم فقط پیش شما میام. شما رو از خودم میدونم. هر وقتی خواستین میتونین بیاین زن داداش. راستش شما هم تجارت میکنین، ولی واسه خانوادتون وقت دارین نه؟ البته زن داداش. پس آدم واسه کی زحمت میکشه؟ واسه خانواده‌اش دیگه. پس اگه من برای خانوادم وقت نداشته باشم، پس فایده این همه ثروت چیه؟ کاش شما که دوست شهزادین بهش بفهمونین که واسه خانواده‌اش وقت بذاره. میدونین خیلی وقت از ازدواجمون گذشته، ولی به یاد ندارم تا امروز شهزاد منو جایی برای تفریح برده باشه. ما اصلا با هم حرف نمیزنیم، حتی با هم وقت هم نمیگذرونیم. این که خیلی اشتباهه. راستش من نمیفهمم که چرا شهزاد واسهتون وقت نمیذاره، وگرنه اون که خیلی آدم خانواده دوستیه. نمیدونم، شاید این محبت و مراقبت فقط برای دوستاشه. قسمت من که هیچی نشد. بی خیال من نشستم چه حرفایی میزنم. من دیگه با اجازهتون میرم. بازم خیلی مبارکتون باشه. ممنون. خداحافظ. خدا